بعد از چند روز اقامت تو فلورانس راه افتادم به دل تپه‌های توسکانی، جایی که جاده‌ها میان ردیف‌های بی‌پایان تاکستان پیچ می‌خورن و هر پیچ انگار یک قاب تازه از زندگیه. اینجا سفری بین نور و سکوت، بین زمین و آسمون. ماشینو از فرودگاه فلورانس تحویل گرفتم و به سمت تاسکانی میخوام حرکت کنم، در واقع برسم اونجا. امروز دوشنبه 29 سپتامبر 2025 برابر با 7 مهر ماه 1404 در حین رانندگی در جاده‌های سرسبز تاسکانی هستم، جایی که هر پیچ جاده مثل یه تابلوی نقاشی جلوی چشای آدم میاد. بعد از 3 روز اقامت در شهر فلورانس و بازدید از جاهای دیدنی و تاریخی فلورانس، این شهر رو به باغات انگور و مناطق سرسبز تاسکانی ترک میکنم. امیدوارم از این سفر با هم لذت ببریم. بعد از تقریباً 3 ساعت رانندگی رسیدم به اولین لوکیشن عکاسی که یه مزرعه قدیمی هست با درختان سرو در نزدیکی روستای بنیو وینیونی. محل بعدی عکاسیمون روی همین تپه سرسبز خواهد بود که این تپه بین 2 شهر پیتزا و سانکوری کودورچا قرار گرفته و ساختمونی که مقابل مشاهده میکنید اینجا هم مزرعه هست و هم اقامتگاه که توریستا میتونن اینجا اقامت داشته باشن و با نام اگری توریسم معروف هستن. یکی از عکس‌ها به سمت شهر پیتزا خواهد بود و دیگری از فاصله دور از همین ساختمون و از همین درختان سرو خواهد بود. در نزدیکی شهر آشانو مسیرم رو به سمت لوکیشن بعدی عکاسی ادامه میدادم که چشمم به ورودی این باغ شخصی افتاد.
میون تپه‌ها و درخت‌های سرو این ورودی با اون حس خاص توسکانی آنقدر زیبا بود که نتونستم ازش بی‌تفاوت رد شم. اینجا یکی از اون لحظه‌هایی بود که فقط باید ایستاد و ثبتش کرد. به لوکیشن بعدی عکاسیمون رسیدیم. شهر سان جیمینانو، شهری کوچک و بسیار تاریخی در تپه‌های استان سینا در تاسکانی ایتالیا. این شهر به خاطر داشتن برج‌های قرون وسطایی معروفه و به نام شهر برج‌ها یا منهتن قرون وسطایی شناخته میشه. این شهر اوج شکوفایی خودش رو در قرن 12 و 13 میلادی تجربه میکنه به خاطر وجود بازرگانان و مسیر تجارت و بازرگانان بوده و در اوج شکوفایی خودش 70 تا برج داشته که امروزه 14 برج از این برج‌ها باقی مونده. نزدیک سینا به سان جیمینیانو رسیدم. شهری کوچک اما با برج‌هایی که از دل تاریخ سر برآورده‌اند. اینجا را منهتن قرون وسطا می‌نامند، چون هر خانواده‌ای ثروتمند در روزگار خود برجی ساخته تا شکوهش را به آسمان نشان دهد. در کوچه‌های باریک و سنگفر شده‌اش قدم می‌زنم، میان دیوارهایی که بوی قرن‌ها را در خود دارند. صدای ناقوس از دور می آید و آفتاب عصر روی سنگ ها می لغزد. از میدان آبنبار تا کلیسای جامع همه چیز پر از زندگی است، اما آرام، مثل شهری که یاد گرفته در گذر زمان نفس بکشد. سان جیمینیانو شهری است که هر گوشش قصه‌ای برای گفتن دارد، قصه‌ای از ایمان، تجارت، هنر و زمان. و من در میان این برج‌های خاموش حس می‌کنم هنوز روح قرون گذشته در هوایش جاری است. در مرکز شهر سان جیمینانو و در میدان پیازا دلا سیسترنا هستیم. اینجا قدیم آبنبار اصلی شهر بوده و چاه وسط میدانی که مشاهده میکنید مردم برای تهیه آب آشامیدنیشون به این چاه مراجعه میکردن و آب آشامیدنیشون رو تامین میکردن. امروزه این میدان محل برگزاری مراسمات، جشن‌های ملی و مذهبی و همچنین محل برگزاری بازارهای هفتگی هست و یکی از پر جنب و جوش ترین میدان‌های شهر هست که توریست‌ها همیشه به اینجا حتما سر می‌زنن.